حشمت آقا، جانم زیبر خانم. این بچه 8 امورم داره به دنیا بیاد. قول بده اگه زنده نموندم از بچه همون خوب مراقبت کنی. زیبر خانم این ادا چیه در میاری؟ 8 تا بچه بیشتر آوردیم مگه؟ بابا بلند شو. تا منم سالم تر ان شاءالله که تو بچه هر دو تا سالم. این قابله کو. ببین افشین، بذار همین اول زندگی بهت بگم. بگو. بچه بی بچه. تمام. یعنی چی؟ یعنی اینکه من نمیخوام فرم بدنم، اصلا نمیخوام هیکلم به هم بخوره. تمام، به خاطر یه هیکل نه، من دارم بچه میخواد. چه ربطی تو زنم میگه بچه کی به من بیارم؟ این دل بچه میخواد، بری زندگی بگی 10 تا 20 ساعت چقدر میخواد بعد بزن. ولی من نمیخوام هیکلم خراب شه. به خاطر هیکل که رونی کلمن اینجا. هیکلت خراب نمیشه. هیکل من با دوستش میشم دور. درست صحبت کن. مگه واسه مردم هیکل میسازی تو؟ من واسه هیکلم ارزش قائلم. من دوست دارم هیکل بچه دوست دارم. من واسه هیکلم ارزش قائلم. من خودم جلو آینه ببینم عشق کنم. به خاطر یه بچه رونی کلمن شکممو پاره کنم و فلان اینا. مسابقات پرورش